मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे ببین پس یه کاری میکنیم تو میخوای به حسن چیزی نگیم نه؟ من به حسن هیچی نمیگم، فقط منو از خودت دور نکن، با من ازدواج کن. تو هر چی بخوای من قبول میکنم، همون کارو میکنم. من حرف تو قبول دارم، هر چی گفتی انجام میدم، بهت اعتماد میکنم. تو فقط من از خودت دور نکن علی، من از خودت دور نکن. بس کن تمنا، بس کن. من نمیتونم حسنا رو فریب بدم. این علی کجا موند؟ بازم باش تماس بگیرم. خیلی نگرانشم. الو علی، من که مزاحمت نشدم. عیب نداره، بگو. میخواستم بپرسم خیلی دیر شده، تا کی برمیگردی؟ من برات غذا سفارش بدم؟ آره سفارش بده، من الان میام. الو علی، گوشی رو قطع کرد. مامان، من به میل خودم ویکی رو ندیدم، اون منو تهدید میکنه. تهدید؟ آره، پیش او عکس و ویدیو همه. مامان اون بهم گفت اگه بهش پول ندم اونها رو توی فضای مجازی پخش میکنه. مامان، اون طلای قبلیتونم واسه اون برده بودم. این همه اتفاق افتاده، تو الان بهم میگی؟ پس چی کار میکردم مامان؟ ترسیده بودم. تو سر خود این کارو کردی؟ اگه بهم میگفتی من نمیتونستم بهتون بگم مامان. اون ویکی تهدیدم کرده بود به کسی نگم. یعنی تو چی کار کردی؟ تو چی کار کردی دختر؟ مامان لطفاً منو ببخش، من اشتباه کردم. این عذرخواهی چه فایده داره؟ این عذرخواهی چه فایده داره؟ چه فایده داره؟ چه فایده آخه؟ مامان لطفاً ازم ناراحت نباش، من میمیرم. مامان لطفاً ازم ناراحت نباش. مامان لطفاً منو ببخش. مامان لطفاً. تمنا تو داری چی کار میکنی؟ تمنا داری چی کار میکنی؟ دیوانه شدی؟ نکنه میخوای خودتو به کشتن بدی؟ نمیخوام زنده بمونم، بذار بمیرم. نمیخوام زنده بمونم. باشه تمنا، بریم داخل حرف میزنیم. کجا بیام ها؟ وقتی نمیخوای کنارت بمونم، نمیخوای کنارت باشم، پس کجا بیام؟ بس کن تمنا، محض رضای خدای مسخره بازی رو تمومش کن. این برای تو مسخره بازیه نه؟ این برات مسخره است؟ پس بذار بمیرم دیگه. من دیگه نمیخوام زندگی کنم، چون من بدون تو
نمیتونم زندگی کنم. فهمیدی؟ تمنا کافیه. تمومش کن. ساکت شو و با من بیا. عشق کہیں لے چل علی کجا موند؟ هیچ وقت انقدر دیر نکرده بود. مدام زنگ زدم بهش درست نیست. اما چی کار کنم؟ گفت الان میاد. پس چرا هنوز نیومده؟ آقا خانومتون دنبالتون میگشت. آره باش حرف زدم. شما یه کاری کنین. تو هتل دومیتون یه اتاق بهم بدین. چرا تو اون هتل؟ من دارم حرف میزنم. علی من اینجا میمونم. باشه شما تو این هتلی اتاق بدین. چشم آقا. ممنون. تمنا لطفاً برو اتاقت. من تنهایی نمیرم. تو هم با هم میای. تمنا لطفاً برو تو اتاقت، منم میام. منتظرت میمونم. شما به خانم حسن نمیگین که من اینجا یه اتاق برای کس دیگه گرفتم. چشم آقا. بریم؟ اینم از اتاقت. تا میتونی اینجا راحت بمونی. باشه؟ تو کجا داری میری؟ چت شده تمنا؟ من برات اتاقم گرفتم. حالا بهت سرم میزنم. نه خیر علی، من نمیخوام اینجا تنها بمونم. تو لطفاً پیش من بمون. ما با هم حرف میزنیم. یادته؟ یه زمانی بود که برای تنها شدن با من چقدر بیقرار بودی. تا چرا نمیخوای بفهمی؟ همه چیز تغییر کرده و ما دیگه اون آدمای سابق نیستیم. چرا؟ من که همونم و هنوزم خیلی دوست دارم. تو واقعا حرف منو نمیفهمی یا نمیخوای که بفهمی؟ حسنا منتظر منم باید برم پیشش. فردا دوباره میام دیدنت. الان بهتره استراحت کنی. باشه؟ تمنا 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 چی شده تمنا؟ تو خوبی؟ حالت خوبه؟ علی منو اینجا تنها نذار. خیلی میترسم. لطفا تنهام نذار. لطفا نرو علی. باشه تمنا آروم باش. من همینجا میمونم. هیچ جام نمیرم. واقعا؟ یعنی منو تنها نمیذاری؟ قول؟ نمیرم. تو نگران نباش. تو میدونی من از که هیچی نخوردم. خیلی گرسنمه. چرا بهم نگفتی؟ حالا میگم غذا بیارم.
دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. الو، سلام. میخواستم غذا سفارش بدم. تمنا، بیا غذا تو آوردن. تمنا، اومدم عزیزم. تا سرد نشده غذا تو بخور. به یه شرط غذا میخورم. چه شرطی؟ تو هم با هم غذا بخور لطفاً دیگه. خیلی وقته که با هم غذا نخوردیم. اما حسنا اونجا. اما اگه نداریم به خاطر من. اگه تو غذا نخوری منم نمیخورم. باشه، منم میخورم. بله آقا وقار. معذرت میخوام، متوجه نشدم. خب بگی. باشه من فردا میبینمت. ممنون. غذا تو بخور. نه، من میخوام لقمه اول تو بخوری و شروع کنی تا من یه کمی نگات کنم. تو گفتی غذا بخور، منم دارم میخورم دیگه. تو هم بخور. باشه. خب تو راحت غذا تو بخور، من دیگه میرم. علی، چی شده علی؟ تو خوبی؟ علی سرم داره گیج میره. تو یه کاری کن، یه خورده اونجا دراز بکش استراحت کن. نه من باید برم، حسنا منتظرمه. علی با یه خورده استراحت هیچی نمیشه. حالت خوب به نظر نمیرسه. فقط یه لحظه. چرا سرم داره گیج میره؟ شما یه چند لحظه استراحت کن لطفاً، بعد برو. علی لطفاً گوشی تو جواب بده.
چی شده علی؟ من اینجا دارم از نگرانی میمیرم. جواب بده. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. خدایا همه چی خوب باشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان، من که ازتون معذرت خواستم. خب چی کار باید میکردم؟ تو میتونستی به هم بگی. اگه بهتون میگفتم پس چی میشد؟ ما دوتا زورمون به اون ویکی نمیرسید. داره از همین فکر تن و بدنم میلرزه. الان ما باید چی کار کنیم؟ مامان، یه چیزی بگم. شما راضی میشین؟ بگو چیه؟ مامان، من خیلی میترسم. اگه اون ویکی دوباره تهدیدم کرد چی؟ منم به همین فکر میکنم. من به پلیس گزارش میدم. مامان، شما چی کار میکنین؟ ویکی واضح به هم گفت که به کسی چیزی نگم، وگرنه عکسامو توی فضای مجازی پخش میکنه. پس حالا چی کار کنیم؟ همینطوری دست روی دست بذاریم و بشینیم؟ اگه این بار تهدید کرده چی رو داری بفروشی ها؟ مامان، معذرت میخوام، ازم اشتباه سر زد. شما بگین چی کار کنم؟ اون اشتباهی که تو کردی الان باید تاوان خیلی بزرگی پس بدیم، فهمیدی؟ مامان، من یه فکری دارم. با علی حرف میزنیم. مطمئنم اگه اون در مورد ویکی بفهمه کمکمون میکنه. نه خیر، من از اون کمک نمیخوام. مامان، حرفمو قبول کن. فقط علی میتونه از ویکی نجاتمون بده، نه کس دیگه ای. الان به کمکش نیاز داریم مامان. لطفاً به خاطر من. نه خیرنی. مامان لطفاً به خاطر من، لطفاً. شاید به همین بهونه ما رو ببخشه. صبح بخیر. بیدار شدی؟ ببینم اینجا چه خبره؟ من چرا اینجا خوابیدم؟ تمنا، تمنا، من ازت سوال پرسیدم. علی، مگه یادت نیست دیشب حالت بد شده بود؟ یادته من گفتم اینجا دراز بکش؟ بعدش انقدر خسته بودی که خوابت برد. منم دیگه نخواستم بیدارت کنم. یعنی چی؟ تو که میتونستی منو بیدار کنی. چطور میتونستم بیدارت کنم؟ من که گفتم حالت خیلی بد شده بود. خانم
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. دیشب به من این حس دادی که هنوزم خیلی دوستم داری و هنوزم فراموشم نکردی. چی داری میگی؟ من چیزی نفهمیدم. منظورت چیه؟ علی، دیشب برای من خیلی خاص بود. خیلی. نه، این امکان نداره. ولی ممکن شده علی. نه، ممکن نیست. اصلا ممکن نیست. تو داری کجا میری؟ دیگه خیلی دیر شده. شورشو در آوردی دم من باید برم. علی، تو نمیتونی منو اینجوری ول کنی. من نباید اینجا میموندم. علی، یه فرصت بهم بده لطفاً. بیا با هم حرف بزنیم. من میدونم دوستم داری. میدونم چقدر دوستم داری. علی، کجا منو ول میکنی میری؟ تو حتما برمیگردی پیشم علی. چی شد؟ گوشیشو جواب نداد. من میدونستم. چرا؟ تو که میدونی اون نمیخواد با هم حرف بزنیم. اما مامان، ممکنه علی سرش شلوغ باشه. مطمئنم اون حتما شما رو بخشیده. این همه مدت نمیتونه ازتون ناراحت بمونه. نه، این ناراحتی واسه یه حرف معمولی نیست. من اعتماد اون هست بین بردم. من خیلی خوب میدونم که اون آدمای فریبکار رو نمیبخشه. مامان، من با علی حرف میزنم. نه، نمیخواد. تو لازم نیست باهاش حرف بزنی. من یه راه دیگه ای پیدا میکنم. تو نگران نباش. باشه، شما نگران نباش. الان براتون چایی درست میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. چقدر پول میخواین؟ همه ی پول منو میتونین بگیرین، ولی از این خونه، از خونه من برین بیرون. از امروز من با شما هیچ نسبتی ندارم. تو کجا بودی؟ همه چی خوبه نه؟ آره، همه چی خوب است. خسته به نظر میرسی. الان میگم برات صبونه بیارم. نه، من گرسنه نیستم. این کفشاتو حسنا، ازم نمیپرسی تموم شب کجا بودم؟ نه علی، خب کار داشتی و گاهی هم دیر میشه. اشکال نداره. یعنی اینقدر به من اعتماد داری؟ حتی از خودم بیشتر.
حسن، تو واقعا نمیخوای ازم بپرسی که تموم شب کجا بودم؟ نه علی، با دوستات بودی، حتما اونا نگهت داشتن. حالا این حرفا رو ول کن، تو خیلی خسته ای، دراز بکش، من برات چای میارم. نه، من خیلی خوابم میاد، استراحت میکنم. حسن، منو تنها نذار رو نرو. اینجا بمون میشه لطفا. من پیشتم. پیشتم. تمنا، راه من و تو از هم جدا شده. هم من متعلم هم تو. من نمیتونم حسنا رو فریب بدم. حالا خیلی دیر شده دیگه تمنا. حسنا همسر منه. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.